اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم، چون تشکر از خداوند نیاز ما هست و اون چیزی که نیاز هست باز هم نیاز هست. لئن شکرتم لازیدنکم. شکر نعمتت افزون کند. قدرشناسی یک نوع ادب هست و انسان‌های مؤدب همیشه محبوبن و همیشه عزیزن پیش خدا و پیش خلق خدا. فرق نمی‌کنه. بسیار تلاوت زیبا شنیدیم، بسیار دعای پرمحتوا و زیبا که هر جمله از این دعاها اگر به محتوای اونها فکر بکنیم، جز رفع درجات و جز ارتقا و رشد و جز امنیت و آرامش و جز طهارت و پاکی و جز کمال چیز دیگر نیست. خداوند به بندگانش یاد داده که چطوری دعا بکنن و با دعا خودشون رو به کمال برسانن، رشد بدهن. ادعونی استجب لکم. هر چی میخوای من اجابت میکنم. ادعونی استجب لکم. مشکل دعامون حل بکنیم، مشکل اجابتش خود به خود حله. ما مشکل دعا داریم، زود از دعا کردن خسته میشیم. امشب یکی از شب‌های بسیار زیبا و بیادماندنی و پرخاطره ماه پرخاطره هاست یا ماه خاطرات زیباست. من فکر نمی کنم انسان مسلمان به اندازه ماه مبارک رمضان میتونه خاطره داشته باشه. بیشتر از این دیگه نمیشه. واقعا ماه مبارک رمضان بستانی است و بهاری است برای انسان مسلمان و خاطرات زیبا میتواند در این ماه بیافریند. اما بحث امروز اونجایی که برادرمون توقف کردن، آیه 125 سوره انعام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فمن یرد الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام و من یرد ان یضله یجعل صدره ضیقا حرجا کأنما یصعد فی السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. 3 آیه هر کدوم زیباتر از قبلی و شبیه این آیه در قرآن زیاد هست و کل قرآن جمع شده تو همین آیه و انشراح صدر ایجاد می کند. معنی ظاهری این آیه رو من بگم، بعد می پردازم به تفصیلش به اون اندازه که خداوند تبارک و تعالی به ما و شما توفیق خوب گفتن و توفیق خوب شنیدن و خوب عمل کردن عنایت بفرمایید. معنی ظاهریش یک نقطه خیلی ظریف هم هست که پیشرفت علمی اونو ثابت کرده و از اونجایی که دانشجوهای علوم پزشکی هم اینجا هستن
من برمیگردم به چند شب پیش، یک آیه تو خاطرم بود که تفسیر بکنم ولی فرصت نشد، دیگه رد شدیم. اون آیه هم یه اشاره‌ای بهش میکنم. از نظر علمی چیزهای ثابت شده که بد نیست بدانن. خب فمن یرد الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام. این کسی که خداوند اراده هدایت اون بکند و قصد خیر برای اون داشته باشد و هدایت را برای اون بخواهد، قلبش را منشرح میکنه، قبل از هدایت آماده میکنه برای پذیرفتن هدایت. در نتیجه هدایت به محلی برخورد میکنه که زمینش فراهم شده و خداوند آماده کرده که این دل هدایت بشه، چون خصوصیاتی درش دیده، طلب درش دیده، زمینه رسیدن هدایت به قلبش هم فراهم میکنه. و من یرد ان یضله، کسی که قصد هدایتش کرد نخواست هدایت بشه، یه وقتی سوء تفاهم نشه، خداوند گفته و من یرد ان یضله، کسی که خدا خواست گمراهش بکنه. خداوند نمیخواد بی خود و بی جهت بندگانش را گمراه بکنه. کسی که خداوند دوباره معنیش اینه قصد هدایت بهش میکنه اما اون نمیپذیره هدایت خداوند، اینجا گمراهی خود به خود نصیبش میشه. و تشبیهش خیلی زیباست، یجعل صدره ضیقا، اونقدر سینهش و قفسه سینهش و قلبش و دلش تنگ میشه، فشرده میشه، به هم کوبیده میشه که حد و حسابی ندارد. وقتی گمراهی در دل قرار میگیرد، دلو میفشارد، دلو تنگ میکنه. وقتی هدایت مجرای هدایت در دل تنگ میشه، دلو میفشاره. هرچی مایه حیات تو دل هست، از خونهای پاک چه مادی چه معنوی، میفشاره تا همه بچکه و دل خشک میشه. بعد تشبیه میکنه، این 1427 سال پیامبر پیش تلاوت کرده. خوب دقت بکنن اونهایی که اهل تحقیقن، خصوصا دانشجوها. بعد میگه یجعل صدره ضیقا حرجا، مضطرب، فشرده، لرزان. حالا تشبیهشو ببینید که انما یصعد فی السما، مثل این که در آسمان داره بالا میره. یصعد یعنی تکرار میکنه بالا رفتن در آسمان و هی بالا میره، هی بالا میره تا جایی که دیگه چه؟ اکسیژن کم میشه. اکسیژن که کم شد چه حالتی بهش دست میده؟ نفس تنگی. از کجا میفهمه پیامبر صلی الله علیه وسلم کسی که در آسمان بره بالا 1427 سال پیش که اگر کسی در آسمان بره بالا اونجا اکسیژن کم میشه، هی نفس تنگی بهش دست میده. این تشبیه میکنه کسی که خداوند هدایت رو از دلش میگیره و دلش رو میفشاره، مضطرب میشه، مثل که نفس تنگی بهش دست میده، میرو تو هوا. طرف تو هواپیما نشسته، اکسیژن تنظیم شده تو هواپیما، بازم چه؟ وقتی میره بالا بعضی ها کم میارن، 24,000 پا، 25,000 پا، 30,000 پا. سبحان الله، چه تشبیه بلیغیه. این یکی از آیاتی که نشان دهنده اینه که پیامبر صلی الله علیه وسلم از جانب خدا میگفته. سوار هواپیما که نشده، اون با براق رفته، بدون دستگاه اکسیژن رفته. فاصله خورشید تا زمین چقدره؟ قابل تصور نیست که چقدر رفته. خورشید که چقدر به زمین نزدیکه. 7 آسمان رفته، سدرة المنتهی رفته، مقام قلم رفته، به عرش خدا هم رسیده. یعنی بعد از اون دیگه خداست، عرش خداست. 10 تا معراج بدون نفس تنگی. ولی میدونه افراد اگر طبیعتاً برن بالا کم میارن. و واقعا تشبیه بلیغه. هر کسی که هدایت در دلش نیسته، همیشه آسم داره، همیشه کمبود نفس داره، همیشه مضطربه،
و به سکته کردن و ایست قلبی و مغزی نزدیک یا به خودکشی. در تاریخ صدر اسلام نه کسی سکته کرده نه کسی خودکشی کرده، خیلی نادر شاید حالا مورد، ولی امروز حتی پروفسورها هم چه روانشناسا و مشاورین که مراکز مشاوره هم زدن احیانا خودکشی میکنن، یا ایست قلبی دارن یا ایست مغزی دارن یا سکته پوستی دارن. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. یه بار دیگه برمیگردم میخونم: فمن یرد الله ان یهدیه یجعل صدره یشرح صدره للاسلام و من یرد ان یضله یجعل صدره ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء کذلک یجعل الله الرجس علی الذین لا یؤمنون. کسانی که پاکی نمیپذیرند خداوند اینطوری توسط اراده خودشون آلودگی بر دلهای اونها مسلط می شود. رجس یعنی پلیدی و آلودگی، و مثل خوره بر جانشان می افتد و اونها را از پا در می آورد. و هذا صراط ربک مستقیما. این راه خدا مستقیمه. هر کسی منحرف شد دلش هم منحرف شده دیگه، استقامت نصیبش نمیشه. قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون. ما آیات خودمون را مفصلا بیان کردیم. چه کسی هست که درس بگیره؟ چه کسی هست که اعتنایی بکنه؟ لهم دار السلام عند ربهم. نزد پروردگارشون دار السلام هست. دار السلام میدونید کجاست؟ بهشت خدا. یکی از نامهای بهشت دار السلامه، جایی که انسان احساس امنیت و سلامتی و از هیچ خطری نمی هراسد و هیچ خطری او را تهدید نمی کند. و هو ولیهم. بالاتر از دار السلام این که خدا باشونه، خدا دوستشونه، ولیشونه، خدا به اونها نزدیکه، با خدا یکی میشن اونجا. و هو ولیهم بما کانوا یعملون. به سبب اطاعت و فرمانبرداری که از خداوند دارن، خداوند ولیشون هست. ابن قیم جوزی در کتاب زادالمعاد که یکی از بهترین کتاب‌های این بزرگوار هست، اسباب انشراح صدر رو بیان میکنه و همین آیه رو میاره و زیر این آیه اسبابی که سبب آرامش دل انسان میشود، سبب وسعت دل میشود، سبب انشراح صدر میشود، سبب امنیت و آرامش روحی و روانی انسان میشود، یکی بعد از دیگری مستدل بیان میکند. و امروز جامعه بشری و انسانی و اسلامی چقدر نیاز به امنیت و آرامش دارن که ندارن. با پولم نمیشه خرید، با تکنولوژی هم نمیشه خرید، با فرستادن به کره ماه و یکی بعد از دیگری این سیارات رو کشف کردن هم نمیشه خرید. اسباب انشراح صدر. هرچی کتاب روانشناسی و مراکز مشاوره‌ای در دنیا بیشتر میشه، خودکشی ها بالاتر میره. تو این چند سال اخیر، 5-6 سال اخیر، چقدر کتاب روانشناسی ترجمه شده، با قیمت گزاف فروخته میشه، ولی کارساز نیست. روانشناسی و روانشناسان نمیتونن جامعه بشری را امنیت ببخشن. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. اسلام در ظرف 23 سال شرابخواران حرفه‌ای که برای شراب 30 تا اسم گذاشته بودن و به عنوان معشوقه خودشون غزلخوانی میکردن درباره اونها، شراب که میدونه چیکار میکنه، و سنگدلانی که دخترانشان را با دست خودشان زنده به گور میکردن، طور آرامشون کرد، مطمئنشون کرد، امنیت بهشون داد، تربیتشون کرد
رحیم و شفیق و با عاطفه‌شون کرد که حد و حدودی نداره.